دوستان قراره که رج 52 رو با هم تمرین بکنیم. من تا یک مطلبی رو قبلش بگم. این رج پایانی قسمت کوسن هستش. یعنی شما هر چقدر که نختون ظریف بوده باشه، انتهای این رج دیگه حتما یک کوسن کامل رو دارید. و مطلب بعدی هم این که این رج توی 2 مرحله بافته میشه و من الان دارم مرحله اولش رو توضیح میدم. میتونید شما نختون رو گوشه کارتون متصل بکنید و 2 تا زنجیره بزنید در حکم یک پایه متوسط باشه یا از اول به شکل پایه ببافید. خب 2 تا پایه متوسط، 2 تا زنجیره و باز هم 2 تا متوسط. یه نکته دیگر رو هم تذکر بدم به دوستان تازه کار. دوستان اگر که این رج میخواد رج پایانی شما باشه، شما میتونید این 2 تا زنجیره رو حذف کنید، نبافیدش، برای اینکه گوشه های کارتون بهتر در بیاد. خب حالا میام اینجا روی پایه هایی که دارم قرار پایه برجسته از پشت ببافم و پایه متوسط برجسته از پشت. نخ میگیرم روی قلاب قبل از پایه، قلاب رو میارم جلوی کار، بعد پایه میبرم پشت. یک پایه انتخاب شده دیگه، مجددا نخ میگیرم و میبافمش. میام سراغ پایه های بعدی و عین این بافت رو تکرار میکنم. ببینید 36 تا پایه توی این قسمت دارم دوستان. روی هر کدومشون یک پایه برجسته از پشت میبافم تا برسم به این قسمت. خب من 36 تا پایه متوسط برجسته از پشت رو بافتم، رسیدم به این بخش. دوستان اینجا ما یک زنجیره میزدیم، بعد میومدیم پایه بعدی رو میبافتیم. الان هم همین کارو میکنم، میام یک زنجیره میزنم و پایه بعدی رو میبافم. منتها یادتون باشه همه پایه ها برجسته از پشت باشن. این پایه اول، این پایه دوم، بینشون هم یک زنجیره رو حتما میزنم. این سومی، چهارم، پنجم، شیش و پایه 7. خب این بخش رو بافتم. حالا میام اینجا یک زنجیره رو میزنم دوستان، ولی با این پایه کاری ندارم. میام پایه بعدیش رو میبافم، باز هم به صورت برجسته از پشت. ببینید از اینجا به بعد میام روی تک تک پایه هایی که توی این رج هستش برجسته از پشت میبافم. یعنی ببینید از اینجا که اومد بافت من، از اینجا بالا نمیره، این بخش ادامه پیدا میکنه تا برسه به این گوشه کار. خب بافت من از این گوشه کار شروع شد، اومدم این بخش. ببینید این خط اوریب اومدم پایین، دیگه بر نگشتم بالا. روی این قسمت بافتم رو ادامه دادم. حالا قراره که گوشه رو ببافم. دوستان برای بافتن گوشه کار باز هم مثل قسمت های دیگه پایه هم پایه برجسته از پشت هستش. فقط یه نکته داره اینجا که الان توضیحش میدم. ببینید من 2 تا پایه رو بافتم، دیگه نمیام زنجیره بزنم چون اینجا نیازی نیستش که رج‌های بعدی بافت داشته باشم. میام همینجا بدون زنجیره زدن میرم سراغ پایه های بعدی و داخل این گوشه نیازی هم نیست هیچ پایه اضافه کنم و بافت رو ادامه میدم تا برسم به این بخش کار که یک توضیح کوچولو اینجا لازم داره. خب من بافتم رو ادامه دادم، رسید به این بخش. ببینید اینجا من میام پایه قبل از این پایه‌ای که بافته بودم رو میبافم. 3 تا پایه بود، پایه وسطش رو بافته بودم. میام پایه قبلیش رو که بافتم دوستان دیگه این پایه وسط رو نمی بافم، یک زنجیره میزنم و میام این بخش. با این بافتم فعلا کاری ندارم، میام شروع میکنم به بافتن این پایه ها و همچنان پایه ها رو برجسته از پشت می بافم. یک زنجیره بینشون فاصله هستش، پس حتما من این کار رو همینجا رعایت میکنم. دومی،
سومی، چهارمی، 5، 6 و 7. ببینید اینجا هم یک زنجیره هنوز باقی مونده دیگه، پس من زنجیره رو میزنم، میرم برای بافتن این قسمت که اگر نشون بدم ببینید 36 تا پایه اینجا هستش. باز بافتم رو ادامه میدم و رسیدم به گوشه کار، میام به همین ترتیب بافت رو ادامه میدم، میام اینجا ببینید این خط اوریب رو میبافم، میام اینجا و بعد اینجا و به همین ترتیب دوستان بافت رو ادامه میدم و توی مرحله دوم توضیح میدم که قسمت های نبافته رو باید چیکارش کنیم. و قبل از اینکه مرحله دوم رج 52 رو با هم دیگه تمرین بکنیم، دوست دارم یک مطلبی رو بگم. اگر خاطرتون باشه توی قسمت اول این آموزش من به شما قول دادم که این آموزش رو ادامه بدم تا جایی که سایز کارمون برسه به اندازه 1 کوسن، که خب من تا اینجا به قولم عمل کردم. اما بعدش گفتم که در صورتی که استقبال ازش خوب باشه، در صورتی که باش تایم خوبی رو یوتیوب بگیره، میام قسمت‌های در اصل رج‌های بعدی رو هم ضبطش میکنم و روی کانال قرار میدم. منتها تا این لحظه این اتفاق براش نیفتاده، متاسفانه استقبال ازش خوب نبود. به خاطر همین این قسمت فعلا قسمت پایانی این ماندلا هستش. بعدش میریم سراغ آموزش‌های دیگه و منتظر میشیم اگر که بعدها حالا مورد استقبال قرار گرفت، اگر که باش تایم خوبی رو یوتیوب به دست آورد، من قسمت‌های بعدیش رو هم ضبط میکنم و قرارش میدم روی کانال. دوستان این کار رو برای این انجام میدم که اگر آموزشی مورد استقبال قرار نگیره، یوتیوب اون آموزش رو مفید تشخیص نمیده و این باعث افت کانال میشه. و یادآوری میکنم به اون دسته از دوستانی که قصد دارن این ماندالا رو تبدیلش بکنن به کوسن، دوستان یک ویدیو از قبل توی کانال آپلود شده در رابطه با انواع روکش کردن کوسن هستش، منتها جزو ویدیوهای خیلی قدیمی کانال هستش. من لینکش رو انتهای همین ویدیو براتون میذارم، در صورت تمایل میتونید تماشا کنیدش. خب بریم سراغ بافت. دوستان من مرحله اول رو که بافتم، اول و آخر رجم رو یکی کردم، نخ و کات کردم. برای مرحله دوم میام نخم رو متصل میکنم از گوشه بعدی. ببینید اینجا نخم تموم شده دیگه، میام گوشه بعدی. بعد این قسمت رو و این قسمت رو میبافم. توضیح خاصی لازم نداره، فقط توی این بخش ها توضیح لازم داره که حالا میگم. و وقتی که ببینید اومدم اینجا، میام خطوط نبافته رو میبافم، این قسمت رو، این قسمت رو، و ببینید از اینجا میام به این شکل بافتم رو ادامه میدم تا برسم به قسمتی که بافتم ازش شروع شده. و خب اینجوری این بافتا خیلی بیشتر به چشم میاد. طراح خوش سلیقه اومده کاری کرده که این بافتا پرتر دیده بشه و باعث بشه کار ما قشنگتر بشه. اما توی این بخش کار ببینید وقتی که میرسم به این سه پایه ها، دقت میکنم ببینم که کدومش بافته نشده. اینجا پایه اول و دوم بافته شده، پس پایه سوم رو میبافم. اما وقتی میرسم اینجا ببینید پایه 2 و 3 بافته شده، پس پایه اول رو میبافم. فقط همین نکته رو باید دقت بکنید، توضیح خاصی لازم نداره. مرسی از دوستانی که با لایک کردن، با کامنت گذاشتن، حمایت میکنن از باغ هنر. و خب این شد پایان این بخش از ماندالا. یک مدتی منتظر میمونیم اگر که بعدها ماندالا مورد استقبال قرار گرفت، باش تایم خوبی روی یوتیوب داشت، با امید خدا بقیه‌اش رو هم با هم دیگه تمرین میکنیم.